منوچهر ارسطوپور قهرمان قایقرانی و عضو شورای ملی مقاومت ایران در مسابقات جهانی قایقرانی بزرگسالان سال 2023 در آفریقای جنوبی به مقام قهرمانی دست یافت. منوچهر ارسطوپور: من یک مدال طلای دیگری به دست آوردم و مشتاقم که این مدال‌ها را به برادران مجاهد و اشرف نشانان و کانون‌های شورشی که در آسمان انقلاب ایران همچون ستاره می‌درخشند تقدیم کنم. منوچهر ارسطوپور قهرمان قایقرانی و عضو شورای ملی مقاومت ایران در مسابقات جهانی قایقرانی بزرگسالان که از 21 تا 24 سپتامبر 2023 در آفریقای جنوبی برگزار شد شرکت کرد و در رشته‌های مختلف به مدال‌های قهرمانی دست یافت. منوچهر ارسطوپور که تمرینات سختی را برای شرکت در این دور از مسابقات از سر گذرانده بود، در مسابقه 4 نفره دو پارویی به مقام قهرمانی رسید و به همراه هم تیمانش صاحب مدال طلا شد. وی همچنین در مسابقات تک نفره و 4 نفره تک پارویی به مقام سوم رسید و صاحب 2 مدال برنز شد. منوچهر ارسطوپور پیش از این در شهریور 1389 در مسابقات جهانی قایقرانی بزرگسالان جهان در شهر سن کاترین کانادا شرکت کرد و قهرمان دوم جهان شد و سپس مدال قهرمانیش را به مجاهدان آزادی در اشرف نخستین تقدیم کرد. منوچهر ارسطوپور بعد از دریافت مدال طلای قهرمانی در این دوره از مسابقات در آفریقای جنوبی گفت: در سن 80 سالگی که همچنان به پارو زدن ادامه می دهم، یک مدال طلای دیگری به دست آوردم و مشتاقم که این مدال‌ها را به برادران مجاهد و اشرف نشانان و کانون‌های شورشی که در آسمان انقلاب ایران همچون ستاره می درخشند تقدیم کنم. سزاوار است که یاد دو قهرمان بزرگ تاریخمان را که در زمان شاه و شیخ همچون سرو ایستادند، زانو خم نکردند و به مجاهد بودنشان افتخار می کردند، گرامی بدارم. دو عزیزی که در کنار تمامی قهرمانان مجاهد در زمان شاه دیکتاتور و رژیم سفاک خمینی به رفیق اعلا پیوستند. علی اصغر بدیزادگان که نه تنها در میان کوهنوردان ایران بلکه نزد ورزشکاران و یارانش زبان زد بود و حبیب خبیری، قهرمان و کاپیتان نامدار تیم ملی فوتبال ایران. کشتی انقلاب به وسعت ایران زمین به پیش می رود و با ناخدای بزرگی چون مسعود به حرکت خود در میان طوفان‌ها ادامه می دهد. پاروزنانش همانا دلاوران و اشرف نشانان و کانون‌های شورشی اند که طوفان و توقف نمی شناسند و همچون مرغان دریایی به سوی ساحل آزادی در پروازند.